الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت على ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد كما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما خوبان و عزیزان، دوستداران الله متعال، دوستداران مشاعر مقدسه، شعائر الله، دوستداران مکه مکرمه، دوستداران کعبه مشرفه و دوستداران زیارت حرمین شریفین. از الله متعال تقاضامندیم و رجامندیم که زیارت حرمین شریفین رو نصیب همه اون عزیزانی که تا به حال نصیبشون نشده بگردانند و عزیزانی که مشرف شدن به حرمین شریفین رو باز هم توفیق عطا بکنه و این شرف رو نصیب بکنه که باز هم این حرمین مقدس رو بار دیگر و بارها و بارها و بارها زیارت بکنن. و ما ذلک علی الله بعزیز، و این کار بر الله تعالی سخت نخواهد بود. در ادامه بررسی آیات مرتبط به حج در کلام الله مجید، در امتداد آیات 196 به بعد از سوره مبارکه بقره همچنان با شما هستیم با آیه باقی مانده از این مجموعه آیات در سوره مبارکه بقره، آیه 203. الله متعال در آیات گذشته از آیه 196 تا آیه 202 که در برنامه‌های گذشته به همراه شما عزیزان مروری گذرا و کوتاه بر ترجمه معانی آیات این چند صفحه و 2 صفحه‌ای که گذشت داشتیم، در آیه 203 الله متعال بخش پایانی مناسک حج رو فقط یک بخشش رو اشاره می‌فرماید. در آیات گذشته به عرفات اشاره شد، به مزدلفه اشاره شد، به عبادت‌های روز عید به صورت گذرا فقط اشاره‌ای شد و یک دعای بسیار مهم رو الله متعال معرفی فرمود در خلال آیات حج که جای تأمل داره. این آیه، این دعا، ربنا اتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار، این دعا رو الله متعال در خلال آیات حج مطرح فرمود. دعایی که گویی به حجاج تعلیم داده میشه که شما در اون روزهای مناسک حج، وقتی که کفن پوشیدید، وقتی که آماده اید به مانند یک سربازی لبیک گفتید و زندگی خودتون رو، کار خودتون رو، مشغله خودتون رو تعطیل کردید، دوست و آشنا و فامیل و قوم خودتون رو رها کردید و اومدید در مشاعر مقدسه، اومدید در مکه تا حج انجام بدید، این دعا رو زیاد بخونید. ربنا اتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. این دعا مال همه است. بهترین دعاها در بهترین جاها و بهترین عبادتها وقتی معرفی میشه، یعنی این دیگه یک سرمایه خیلی عظیمه. این دعا رو محکم بگیرید، این دعا رو محکم داشته باشید، این دعا رو فراموش نکنید. مختصر و مفیده. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرة حسنه و قنا عذاب النار. خدایا، یا الله، ای پروردگار ما، ای کسی که ما رو تربیت کردی و خلق کردی، در دنیا به ما نکی بده، در آخرت هم به ما نکی بده. تو ما رو خلق کردی، تو ما رو به وجود آوردی، تو ما رو تربیت کردی. ربنا یعنی همین، تو رب مایی، تو تربیت کننده مایی، مربی مایی، خالق مایی، تو کسی هستی که ما رو به وجود آوردی. بهتر میدونی که چی به صلاح ماست و برای ما نیکه، پس همون رو در دنیا به ما بده و در آخرت هم بهترین ها رو به ما بده و ما رو از عذاب دوزخ نجات بده. این دعا رو ما در آیات گذشته داشتیم، در آیه 201 از سوره مبارکه بقره. در ادامه الله متعال فرمود هر کسی هر دعایی بکنه نصیبش رو میگیره، بهره مندیش رو از اون دعا. چون که بعضی ها هستن که در دنیا این گونه دعا نمی کردن. در آیه 200 الله متعال فرمود کسانی هستن که فقط به فکر دنیای خودشون هستن و آخرت براشون مهم نیست.
اما مؤمنین این گونه نیستن، دنیا و آخرت رو با هم میخوان. جالبه که در این آیه نشان میده که انسان مسلمان فقط به فکر آخرتش نیست، بلکه در دنیا قبل از آخرت از الله متعال بهترین ها رو میخواد، اون چیزی که به صلاح او هست و اون الله متعال تشخیص میده براش. انسان مسلمان هم دنیا رو نگه میداره هم آخرت رو. حج تمرینیه برای اینها. در حج وقتی که کفن پوشیده این دعا رو تکرار میکنه، کفن پوشیده و میگه ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار. کفن پوشیده یعنی من آمادم برای رفتن به اون دنیا، اما این به این معنا نیست که این دنیا رو ترک کرده. در همین دنیا هم آنچه که به صلاح او هست و به نفع او هست رو از الله متعال طلب میکنه. این دعا رو محکم بگیریم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار. در پایان این مجموعه آیات در سوره مبارکه بقره در موضوع حج، الله متعال در آیه 203 باز به موضوع ذکر و یاد الله متعال اشاره می‌فرماید. و اذکروا الله فی ایام معدودات. الله تعالی رو یاد کنید در روزهایی که بسیار معدودن. چند روز مشخص، چند عدد، چند روزی که شمرده میشه. الله رو یاد کنید در روزهای معدود. مراد از روزهای معدود در این آیه وقتی که عرفات تموم شده، مزدلفه تموم شده و روز عید هم پشت سر گذاشته میشه، روزهای دوم، سوم و چهارم عید هست. روزهایی که به اسم ایام تشریق معروفه. ایام تشریق از شروق گرفته شده، یعنی اون لحظه‌ای که خورشید از شرق طلوع میکنه میاد بالا و به اندازه یک نیزه از شرق ارتفاع میگیره. چون در این روز بعد از این حالت وقتی که این اتفاق میفته و خورشید بالا میاد، حجاج حرکت میکنن برای ادای مناسکشون. در روزهای 11 12 و 13 ذوالحجه که روز دوم و سوم و چهارم عید سعید قربان هست، حجاج این 3 روز رو باید برن و بعد از زوال خورشید برن و جمرات رو با 7 سنگریزه 3 تا محل هست رو باید برن و این 3 محل رو با سنگریزه ها هدف قرار بدن و بزنن و شب رو در منا میمونن. شب رو در منا میمونن. منا جزء مشاعر مقدس است که در بخش پایانی منا از سمت حرم که میرید، بخش اول منا میشه از سمت عرفات و مزدلفه میشه آخر منا. از حرم که انسان وارد میشه به منا، اولین بخشی که وارد میشه انسان یک ساختمانی الان ساخته شده بسیار بزرگ به اسم ساختمان جمرات معروف. جمرات از جمره گرفته شده و 3 تا بخش مختلف هست در این ساختمان. قبلا ساختمانی نبوده. تصاویر قبلی اگر دیده باشید یک دایره است که یک ستونی وسطش هست. الان به خاطر ازدحام جمعیت و آسانی حجاج ساختمان بسیار عظیمی ساخته شده و چند طبقش آماده است و تا 12 طبق ظاهرا ادامه پیدا میکنه به خاطر جمعیت زیاد. 5-6 طبقش آماده است. 3 بخش در این ساختمان، 3 تا دیوار درست شده که بهش میگیم جمره. هر کدوم از اینها رو یک جمره میگه. جمره اولی، وسطی و کبرا آخری. اینها چی هستن؟ یک تاریخی دارن اینا. در این روزها، در این ایام معدوداتی که الله تعالی میفرماید در این آیه، حجاج البته در روز عید هم میرن اینجا. البته یکی از اینها رو فقط اون بزرگ آخری رو هدف قرار میدن. در روزهای دیگه هر 3 تا رو هدف قرار میدن. سنگریزه هایی میگیرن. سنگریزه دیگه نه زیاد بزرگ، بعضیا فکر میکنن کارا سنگ هست، نه، سنگ های کوچکی به اندازه یک بند انگشت کوچکتر در مسیر انتخاب میکنن. در بین راه الان خصوص در مزدلفه شب قبلش حجاج اونجا چون دشت هست و سنگ بیشتر هست پیدا میکنن. سنگ هایی برمیدارن، 7 سنگ برای هر محل.
3 تاست میشه 21 سنگ. این سنگ ها رو میگیرن، روز اول قبل از ظهر میرن، روز عید یکی از اینها رو هدف میزنن قبل از عید، قبل از ظهر. روزهای دوم، سوم، چهارم بعد از ظهر میرن، یعنی از بعد از ظهر شروع میشه تا هر وقتی که فرصت کردن، حتی به شب هم اگر کشیده بشه. بهترین اینه که تا قبل از غروب باشه، اگر نشد بعد از مغرب هم میزنن، بعد از عشا هم فرصت نکنن، بعضی از حجاج میزنن. شب رو در منا باید بمونن، یعنی شب بعد از این که روز عید تموم شد، شب 11 و 12 و شب 13 اختیاریه، یعنی تا شب 12 اجباریه، باید حتما در منا باشن حجاج. کار خاصی ندارن، همونجا استراحت میکنن و عبادت میکنن. شب 13 اگر کسی تا غروب روز 12 از منا خارج شد که دیگه نمیمونه، حجش تموم شده و رفته. اما اگر موند، شب رو موند، فردا بعد از ظهرش دوباره باید بره و این 3 جمرات رو مورد هدف قرار بده در روز 13. پس شب 13 اختیاری است. در این آیه میفرماد فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیه و من تأخر فلا اثم علیه. کسی اگر عجله داشت در 2 روز تموم کرد، 3 روزه، میتونه 2 روز هم باشه. این روزها اصلش 3 تاست، اما روز سوم اختیاریه، روز 11 و 12 و 13. روز 11 و 12 اجباریه و شب 11 و شب 12 اجباراً باید حجاج در منا استراحت کنن، همونجا باید باشن شب، در محدوده منا باید باشن شب. روز 13 اگر کسی تا غروب روز 12 یعنی قبل از داخل شدن شب 13 از منا خارج شد، حجش تمام شده رفته. اما اگر کسی خارج نشد، اون موقع دیگه باید فرداش اونجا شب رو که موند باید در منا بمونه، روز 13 بعد از ظهر دوباره بره جمرات رو هدف قرار بده و بزنه و بعد از اون دیگه مشاعرش تمام میشه و حج به پایان میرسه. پس یا روز 12 بعد از ظهر یا روز 13 بعد از ظهر تموم میشه حج و مراسم حج. الله متعال میفهمد کسی که عجله داره میخواد زودتر بره در 2 روز، فمن تعجل فی یومین، کسی در 2 روز انجام میده این مناسک رو، یعنی روز 11 و 12 بعد از ظهرش میره و جمرات رو میزنه، اشکالی نیست بر اون، فلا اثم علیه. و من تأخر، اگر کسی تأخیر کنه روز 13 رو هم بشینه، یعنی شب 13 رو در منا نشست و روز 13 هم جمرات رو مورد هدف قرار داد، اختیار داره. و من تأخر فلا اثم علیه، چه کسی 2 روز بشینه چه کسی 3 روز، اختیاری است. لمن اتقی، برای کسی که تقوا رو پیشه میکنه. کسی روز 13 رو میخواد بشینه، دیگه شبش فرداش به عبادت و ذکر و طاعت باید مشغول باشه، نه که اینکه اونجا بشینه و کاری بکنه که منافی با تقواست و محظورات رو انجام بده. کسی میخواد دوست داره که شب باز بشینه عبادت بکنه، شب 13 در منا و عبادتش رو تکمیل بکنه بشینه، میتونه بشه. اما کسی روز 12 رفت هم هیچ مانعی وجود نداره و غالبا هم روز 12 حجاج مقداری خسته میشن، روزهای قبل و از 8 شروع کردن، 9 10 11 12 و 4-5 روز گذشته دیگه غالبا روز 12 همه میبینید که دارن میرن. اختیاری، کسی دوست داره 12 کسی دوست داره روز 13 میره. اما در موضوع خود جمرات که چی هست و چه تاریخی داره و چه حکایتی است، حتما بارها عزیزان شنیدن، خالی از افاده نیست که ذکر بکنیم که این 3 محل که به اسم محل شیطان هم معروفه و برخی از دوستان شوخی میکنن میگن ساختمان شیطان، 3 محل هست که با 7 سنگریزه مورد هدف قرار میگیره. در این 3 محل ابراهیم علیه السلام وقتی که به ایشون امر شد که اسماعیل رو قربانی بکنه برای الله تعالی، تنها فرزندش، اون نازنینی که رشد کرده بود و پیامبر بود، از مکه حرکت کرد. وقتی داشت میرفت به سمت قربانگاه، در این مکان که رسید، شیطان به شکل انسانی اومد سر راهش تا اون رو منع بکنه از این کار. با سنگ مورد هدف قرار گرفت.
دوباره رفت ابراهیم علیه السلام جلوتر، دوباره به شکل انسانی، باز اومد به شکل انسان دیگه. ابراهیم چی کار میکنی؟ کجا میری؟ نکنی میخوای بری بچت رو بکشی، قربانی بکنی؟ این بچه در این سن و سال تو پا به سن گذاشتی، این بچه با این زیبایی، با این درک، با این فهم، با این شعور، کار دیگه ای بکن، جایگزینی پیدا بکن. هی میخواد شبهه ایجاد کنه، هی میخواد تزلزل ایجاد کنه در کار ابراهیم علیه السلام. باز مورد هدف قرار گرفت. بار سوم باز اومد، باز مورد هدف قرار گرفت. این سه بار در سر راه این پدر و پسر قرار گرفت تا اینها رو منع بکنه از انجام این کار. اون پسری که آماده کرده خودش رو فدا بکنه برای الله متعال، قربان بکنه، اسماعیل ذبیح الله. و همچنین پدری که تمامی آزمایش های الله متعال رو به بهترین وجه ممکن پشت سر گذاشته، الان این پدر و پسر در این امتحان موفق شد. و این برخورد پدر و پسر با شیطان چنان بر الله تعالی زیباست که این رو جزئی از مناسک حج قرار داده تا حجاج بیان و این صحنه ها رو، تاریخ رو تکرار کنن، تا تمرین کنن، تا یاد بگیرن که چطور در راه الله تعالی و کسب رضایت الله تعالی باید با شیطان برخورد کرد، چطور باید وسوسه های درونی رو، چطور باید دشمن درون که نفس و دشمن بیرون شیطان رو ناامید کرد. و اینجا 7 سنگریزه پرتاب میشه در هر بار به سمت این ستون هایی که اینجاست و سنگریزه پرتاب میشه و سنت هم همین هست. 7 سنگریزه گرفته میشه و به این شکل پرتاب میشه به سمت این. این بخش، این عبادت در روزهای، یک بخشش در روز عید قربان انجام میشه قبل از ظهر و فقط یکی زده میشه، اولی 3 تا هستن در یک ساختمان. و روز 11 روز دوم عید و روز 12 و 13 بعد از ظهر زده میشه و هر 3 تا زده میشه. الله تعالی فرمود که واذکروا الله فی ایام معدودات، در این روزهای محدد و مشخص که مراد این آیه 11 و 12 و 13 هستند، الله تعالی رو یاد کنید. بعد این حکایت و این داستان ها ما رو بیاد الله تعالی بیاندازه. زبونمون باید هی به ذکر الله تعالی مشغول باشه. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. این ذکر هی گفته میشه در این روزها و ذکرهای فراوان دیگری که هست. الله تعالی فرمود من تعجل فی یومین فلا اثم علیه و من تأخر فلا اثم علیه لمن اتقى. کسی میخواد این مناسک رو در 2 روز انجام بده مشکلی نیست. 3 روز هم کسی میخواد انجام بده اختیار داره، برای کسانی که میخوان تقوا پیشه کنن. در پایان آیاتی که در سوره مبارکه بقره در موضوع حج هست، الله تعالی در آیه 203 در پایان آیه 203 باز به تقوا اشاره می‌فرماید و اتقوا الله، تقوا پیشه کنید. هدف از همه عبادت ها تقواست، دست یافتن به تقواست. اصلا هدف آفرینش آسمان و زمین تقواست. الله تعالی آسمان و زمین رو خلق کرده برای انسان و جن، و انسان و جن رو خلق کرده برای عبادت خودش. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. و هدف از عبادت یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. ای انسان ها عبادت کنید الله تعالی رو، شما رو خلق کرده، اون خدایی که شما رو خلق کرد و قبل شما رو خلق کرد تا به تقوا برسید. روزه، هدف از روزه تقواست، دست یافتن به تقواست. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. روزه بر شما واجب شده به مانند آنچه که بر قبلیان شما واجب شده بود تا به تقوا برسید. حج هم هدف اصلی حج دست یافتن به تقواست. اون نیرویی که انسان رو وادار میکنه به اجتناب از نواهی الله تعالی و امتثال و پایبندی به دستورات الله تعالی. تمرین بندگیه، تمرین تقواست. حج باید در پایان انسان رو به تقوا برسونه. روزه‌ای که انسان رو به تقوا رسون قبول شده، حجی که انسان رو به تقوا رسون قبول شده. اگر انسان در پایان حجش
به تقوا رسید حجش قبوله. یعنی اگر در پایان حج از اوامر الهی اطاعت میکرد و از نواهی اجتناب میکرد، این حجش قبوله. در پایان آیات مرتبط به حج در سوره مبارکه بقره الله متعال میفرماید و اتقوا الله، و تقوای الله تعالی رو پیشه کنید، و اعلموا انکم الیه تحشرون، و بدانید که شما به سوی او حشر میشید، برانگیخته میشید، به ملاقات الله تعالی میرید. ای حاجی، ای کسی که احرام پوشیدی، کفن پوشیدی، یادت نره که این کفن هدف از پوشیدنش این بود که تو بگی من آمادم برای رفتن، من آمادم برای اومدن پیش تو یا الله، لبیک اللهم لبیک، من آماده اطاعت از تو هم، آماده وصل شدن به تو هم، من اومدم تا تمرینی باشه عرفات برای من برای صحرای محشر، تا مشعرالحرام و منا برای من تمرینی باشه برای روز قیامت، تا من تجربه بکنم صحرای محشر رو که در اون هیچ فرق بین هیچ کسی نیست، نه پادشاهش، نه فقیرش، نه وزیرش، نه سفیرش، نه کبیرش. و در عرفات و در منا و در مزدلفه و در طواف و در حج این معنا رو من تمرین کردم. و اعلموا انکم الیه تحشرون، بدونید که برمیگردید به سوی او. حج باید انسان رو به این معنا برسونه، به این مفهوم برسه. حج تمرین سفر آخرته. حج یک فرصت برای این که ما قبل از مرگ به استقبال مرگ، قبل از سفر آخرت به استقبال سفر آخرت بریم و تمرین داشته باشیم از این سفر. و این آیات با این تعبیر به پایان میرسه که به یاد داشته باشید شما پیش الله تعالی برمیگردید. و عجیبه که سوره مبارکه حج هم، سوره‌ای که درباره حج است، وقتی که ما نگاه میکنیم این سوره، وقتی که شروع میشه اول سوره با همچین محتوایی شروع میشه. یا ایها الناس اتقوا ربکم، دقیقا همین تعبیر اونجا است. ای کسانی که، ای مردم، تقوا پیشه کنید. ان زلزله الساعه شیء عظیم، همان زلزله روز قیامت، اون لحظه آخری که عالم از بین میره، شیء بسیار عظیم و ترسناک. شبیه این تعبیر رو که اینجا داریم در ابتدای سوره حج هم داریم. در ابتدای سوره حج، یعنی هم اول حج باید هدف این باشه، هم آخر حج باید هدف این باشه. شروع حج باید به این نیت باشه که انسان آمادگی میگیره، به دنبال تقوا باشه و به دنبال آمادگی برای سفر آخرت. و پایان حج هم باید همین درس رو بگیره انسان. اینجا این تعبیر رو الله تعالی در پایان آیات مرتبط به حج در سوره مبارکه بقره ذکر کرده، از آیه 196 تا 203. در ابتدای سوره مبارکه حج هم باز این همین تعبیر ذکر میشه که یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزله الساعه شیء عظیم. اون روز قیامت رو بیاد بیارید که روز سخت است. اینجا هم فرمود واتقوا الله واعلموا انکم الیه تحشرون، تقوا پیشه کنید و بدونید که به سمت الله تعالی برمیگردید. حج فرصت تمرین برای این کار هست. حج یک وقت طلایی انسان در دنیا میبره خودش رو از تمام تعلقاتش و تمرین میکنه، با آموزش میبینه. مثل تمرین‌های نظامی که سربازان مانورهایی دارن قبل از داخل شدن در یک جنگ واقعی، رزمایش، همایش و یک مانور نظامی دارن. حج یک مانوره، یک رزمایشه، یک فرصت تمرین برای سفر آخرت، برای قیامت، برای محشر، برای حضور به محضر الله تعالی. واتقوا الله واعلموا انکم الیه تحشرون. تشکر میکنم از اینکه تا این لحظه برنامه خودتون رو یاری کردید و در برنامه بعد ان شاء الله همچنان با شما ادامه خواهیم داد مسیر بررسی آیات مرتبط به حج در کلام الله مجید رو، ولو به صورت گذر. از اینکه تا این لحظه برنامه خودتون یاری کردید تشکر میکنم از همه شما عزیزان و تا برنامه بعد شما رو به الله متعال میسپارم. الله یارو نگهدار.